صدای قرآن ها بشنوی دیوانه میشی، عاشق میشی به آیات ملکوتی قرآن. قرآن بخوانی هدایت میشی. اوه اگر تو اینقدر غیرت پیدا کنی، ای کاش اینجا وزرا می بودن و بزرگای حکومتی می بودن که می گفتیم دیوانگان خفه و خسته از ما نشین، شما ناحق پی غرب و شرق نگرفتین. بیاین قانون در کجا اون کتاب است؟ قرآن. قرآن به این وطن آرامی میاره. کدام کتاب؟ نفهمیدم؟ نامی یاد ذوالجلال به این وطن آرامی میاره. مگر نگفت الا بذکر الله تطمئن القلوب؟ اول از کجا آرامش شروع میشه؟ دل. هرگاه دلت آرام شد شهرت آرام شد، و اگر شهرت آرام شد وطنت